علامه محمد اقبال حضور حق. چه شور است این که در آب و گل افتاد، ز یک دل عشق را صد مشکل افتاد. قرار یک نفس بر من حرام است، به من رحمی که کار بر دل افتاد. جهان از خود برون آورده کیست؟ جمالش جلوه بی پرده کیست؟ مرا گویی که از شیطان حذر کن، بگو با من که او پرورده کیست؟ روم راهی که او را منزلی نیست، از آن تخمی که ریزم حاصلی نیست. من از غمها نمی ترسم ولیکن مده آن غم که آشیان دلی نیست. تو را این کشمکش اندر طلب نیست، تو را این درد و داغ و تاب و تب نیست. از آن از لامکان بگریختم من که آنجا ناله های نیم شب نیست. نخواهم این جهان و آن جهان را، مرا این بس که دانم رمز جان را. سجود ده که از سوز و سرورش به وجد آرد زمین و آسمان را. متاع من دلی درد آشنای است، نصیب من فغان نارسای است. به خاک مرقد من لاله خوشتر، که هم خاموش و هم خون نوای است. دل از دست کسی بردن نداند، غم اندر سینه پروردن نداند. دم خود را دمی دی اندر آن خاک، که غیر از خوردن و مردن نداند. جبرئیل این های او را، که نشناسد مقام جستجو را. بپرس از بنده بیچاره خویش، که داند عیش نوش آرزو.